3 دهه از زمانی که مجلس خبرگان علی خامنه‌ای را به رهبری برگزید سپری شده. آیا ولایت مطلقه فقیه در قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران سهم قابل توجهی از قدرت را در اختیار دارد؟ آیا رهبر در حکومت ایران پاسخگوست؟ چرا هر از گاهی موضوع ضرورت اصلاح قانون اساسی به گوش میرسد و سپس به دست فراموشی سپرده می شود؟ در این برنامه ویژه چشمانداز درباره این موضوع گفتگو می کنیم. سلام بر شما که به تماشای برنامه چشمانداز نشسته اید. من علی خردپیر در یک ساعت پیش رو میزبان این برنامه ویژه هستم. به چشمانداز خوش آمدید. امشب به همراه 3 میهمان نگاهی میکنیم به کارنامه 30 ساله رهبری علی خامنه‌ای از منظر قانون اساسی. پیش از معرفی میهمانان چشمانداز ویدیوی کوتاهی رو با هم ببینیم. خدمت امام گفتم که گاهی از بنده در ردیف بعضی از این آیون اسم آورده میشه، بهشون گفتم آقا من در ردیف اینا نیستم، من یه آدم کوچکی هستم، من یه آدم بسیار معمولی هستم. اینو بهشون عرض کردم من و اعتقادم رو گفتم، نه اینکه بخوام تعارف کنم. الانم اعتقادم همینه. خب بنابراین این معنا اصلا متصور نبود. البته در اون ساعات بسیار حساسی که ما در واقعا باید بگم سخت‌ترین ساعات عمرمون گذروندیم، در اون شب عجیب و صبح اون روز که چه روزهایی، چه ساعاتی و چه لحظاتی بر ما گذشت که خدا میدونه چه گذشت بر ما در اون شب شنبه و صبح شنبه، که خب برادرها از روی مسئولیت و احساس وظیفه با فشردگی تمام فکر میکردن، تلاش میکردن که چجوری جمع و جور کنیم قضایا رو. از بنده به عنوان عضوی در شورای رهبری مکرر اسم می آوردن که من البته در ذهن خودم اون رو رد میکردم، اگرچه به نحو یک احتمال برام مطرح میشد که حالا شاید واقعا این مسئولیت رو به من متوجه کنن به عنوان عضوی 1 نفر از 3 نفر یا 5 نفر. و به خدا پناه بردم من همون روز شنبه قبل از تشکیل مجلس خبرگان، من به خدای متعال عرض کردم با تضرع، با توجه، با التماس که پروردگارا چون ممکنه به عنوان عضوی از مجموعه به من توجه بشه برای این مسئولیت، من خواهش میکنم که اگر این اندکی برای دین من و آخرت من ممکنه زیان داشته باشه، تو که مدبر امور هستی و مقدر امور هستی، ترتیب کار رو جوری بده که پیش نیاد. خوش آمد میگم به خانم مهرانگیز کار، حقوقدان، و آقایان عطا هودشتیان، پژوهشگر علوم سیاسی، و عبدالله مهتدی، دبیرکل حزب کموله کردستان ایران. خانم کار، گفتگو رو با شما آغاز کنیم. آیا در تهیه قانون اساسی، نوشتن قانون اساسی جدید ایران پس از انقلاب، از نگاه شما تعجیل صورت گرفت یا نه؟ زمان کافی با نیروهای توانمند و متخصص کافی وجود داشت؟ خب ابتدا از همه نیروها داشت استفاده میشد و گرد همایی هایی بود از همه طیف های سیاسی و اندیشه های سیاسی، ولی خیلی زود همه اینا رو به هر حال متفرق کردند و یک قانون اساسی هم که پیشنویسش تهیه شده بود که تصور میکنم بیش از بنده آقای دکتر کریم لاهیجی نسبت به اون اشراف دارن، نوشته شده بود که از قرار خیلی دموکراتیک بود یا به هر حال از نگاه این آقایون این گونه بود. ولی قانون اساسی که در سال 1358 به همه پرسی گذاشته شد و با گویا 40% آرایی که به دست آورد، درست یادم نیست ولی از تصویب ظاهرا مردم هم گذشت،
میشه گفت شتاب زده نبود، ولی یک تلاش جدیدی بود در جهان اسلام برای اینکه تئوری ولی فقیه رو بیان بهش شکل حقوقی بدن. یعنی به هر حال این تئوری بود، به این صورت استفاده نشده بود ازش و نسبت بهش هم اجماع وجود نداشت و باید حتما تبدیل میشد به یک متن حقوقی. من به نظرم نمیاد شتابی داشت. شتاب داشتن برای اینکه این موضوع رو به هر حال قانونیش بکنن، شکل قانونی. بله، از این نظر میشه گفت شتاب داشت، ولی از نظر من قبل از اینکه وارد بازنگری بشیم یک تلاشی بود برای اینکه وارد کنن نظریه ولایت فقیه رو به قانون اساسی و بعد در بازنگری اون وقت اونو تثبیت و تحکیم کرد. بسیار خوب. جناب آقای محتدی، ما میدونیم که در پیشنویس قانون اساسی اساساً ولی فقیه یا ولایت فقیه وجود نداشت. شما چگونه فکر میکنید؟ فکر میکنید که در واقع به سرعت اینها دست به کار شدن تا به گفته خانم مهرانگیز کار این رو تبدیل به یک مسئله حقوقی و در دل قانون اساسی بگنجونند، یا نه زمان کافی صرف شده بود؟ و مهمتر این که فکر میکنید که تصویب قانون اساسی و پیشتر پیشنویس قانون اساسی به صورت دموکراتیک صورت گرفت؟ پیشنویس قانون اساسی همونطور که گفتید در سال 58 عبارت یا تز ولایت فقیه رو نداشت. ولایت مطلقه فقیه رو که بعداً در سال 68 اضافه شد اصلاً نداشت. با این همه و در مقایسه با متن فعلی البته بهتر بود، ولی به نظر من به هیچ عنوان اطلاق قانون اساسی دموکراتیک به اون هم نمیشد کرد و اصولاً نه بحث در موردش کافی بود، نه جامعه مدنی، مطبوعات، متخصصان، مردم در موردش اظهار نظر تونستن بکنند و نه حتی به انتخاباتی که براش صورت گرفت و مجمعی که براش انتخاب شد برای بررسیش به نظر من مجمع در برگیرنده همه طیف ها نبود. با این همه میشه گفت در قیاس با قانون اساسی بعدی که دیگه دارای اشکالات بنیادی و اساسی است ارجحیت داشت. آقای هودشتیان، شما موافقید با این تحلیل؟ وقتی که ما نگاه میکنیم در حتی در واقع تصویب قانون اساسی میبینیم چهره مثل عبدالرحمن قاسملو هم انتخاب میشه به عنوان عضو مجلس خبرگان اگرچه در جلسه حضور پیدا نمیکنه. بله، خدمتتون عرض شود که قانون اساسی اونطوری که ما در نسخه دومش دیدیم تبلور واقعی و راستین در واقع دیدگاه‌های اولیه و بنیادین آقای خمینی بود. به این لحاظ میبایست که قانون اساسی ورژن اولش عوض میشد و به دوم بدل بشه، اگرچه ما از گروه‌های اتنیک هم در این قانون میبینیم، در این مجلس شما وقتی که میگید ورژن دوم منظورتون در واقع ورژن اول پیشنویس هست. اشارتون به سال 68 نیست؟ اشارم به بعد از سال 68، یعنی زمانی که در واقع ولایت فقیه مطلقه حاکم میشه و ولایت فقیه مطلقه تبلور زنده و همه جانبه دیدگاه‌های اساسی و بنیادین آیت الله خمینی است. به این لحاظ که نسخه اول در واقع که ولایت فقیه توش نیست پاسخگوی نیازها و صحبت‌ها و سخنان و گفتار اولیه آیت الله خمینی نیست. در واقع میبایست که عوض میشد و اگرچه در اینجا در واقع ما میبینیم نمایندگان گروه‌های اتنیک هم درش حضور دارن در برگزاریش. من اگر اشتباه نکنم در پیشنویس عنوان ولایت مطلقه فقیه و ولی فقیه نیست، اما موقعی که سال 58 تصویب می شود عنوان ولی فقیه اضافه میشه به قانون اساسی. میشه کاملا. غرض این است که موقعی که اضافه میشه در واقع این زبان گویای آن چیزی است که آیت الله خمینی میخواسته. ولی اعضایی که جمع شدن و در واقع پیشنویس رو تهیه کردن آیا نمایشی از دموکراسی نیست وقتی
که ما می‌بینیم از نهضت آزادی تا گروه‌های متعدد، حتی نماینده اقلیت مذهبی هم در اونجا حضور داره؟ کاملا هست، همینطوره، بیشتر از دوران بعده. یعنی در گام‌های نخستین ما این تنش رو می‌بینیم که یه مقدار گشاده نظری نسبت به گروه‌های متعدد سیاسی، ملیون، نهضت آزادی و غیره وجود داره، اما بعد از این دیدیم که چگونه اینها رو از میدان به در کردند. بسیار خوب. خانم کار، بپردازیم به در واقع سال 68، یعنی زمانی که دیگه رهبری آقای خامنه‌ای مبتنی بر تغییر قانون اساسی یا بازنگری قانون اساسی آغاز میشه به صورت رسمی و تا امروز هم ادامه داره. 3 تا نکته در واقع جزو تغییرات هست. یکی اینکه مقام نخست وزیری حذف می شود، شورای رهبری حذف می شود و همینطور بحث ولایت مطلقه فقیه با حذف شرط مرجعیت برای رهبر. آیا شما فکر می‌کنید که این اتفاق در چارچوب حکومت جمهوری اسلامی ایران سبب در واقع تقویت و بهبود قانون اساسی شد یا تضعیف؟ باید ببینیم از چه زاویه‌ای منظور شماست. اگر از زاویه ولایت فقیه، باید بگیم که در صدد تحکیمش بودن، چون قبل از اون یک رهبری وجود داشت به نام آقای خمینی که بسیار نسبت به ایشون هیجان و احساسات و پیروی بود و ترس از اون بود که نتوانند اون فرد بعدی رو در یک جای خیلی مسئول از تعرضی نگه دارن، برای اینکه به هر حال اون کاریسما و اون جلال و جبروت آقای خمینی که آمد و به هر حال رهبر انقلاب شد از طرف همه گروه‌های راست و چپ و مسلمون و حتی بعضی وقتا غیر مسلمون، اینو نداشت. پس باید براش یه آب و جارویی میکشیدن برای اون فردی که قرار بیاد که تزلزلی پیدا نشه در اون حکومت. خب شورا رو که میدونید که حذف کردن، مرجعیت رو حذف کردن. البته به نظر من حالا مهم نبود مرجعیت هم حذف بکنن، چیزی از بدبختی های ما کم یا زیاد نمی کرد حذف مرجعیت، ولی خب اینو داریم گزارش میدیم راجع به واقعیت ها. ولی دست کم در اون مقطع دیگه پرسشی باقی نمیموند که آقای خامنه‌ای که مرجع نیست. نه دیگه، به خاطر همین مرجعیت رو برداشتن، برای اینکه به هر حال نقطه نظرهایی بود روی ایشون که آقای رفسنجانی در رأسش بود، آقای احمد خمینی در کنارش بود و اینها متقاعد کردن مردمی رو که طرفدار آقای خمینی بودن که ایشون منسوب آقای خمینی هستند و آقای خمینی در یه جلسه با سرشون اشاره کردن به ایشون. پس بنابراین اینجا هدفمند کار میکردن و چون هدفمند کار میکردن، اون شخصی که مورد نظرشون بود خب مرجع نبود. بنابراین میشه گفت که این کاملا یک کار برنامه ریزی شده بود برای ورود یک شخص معین به این عرصه. از طرف دیگه من میخوام این را مطرح بکنم، حالا غیر از کلمه ولایت مطلقه یا هر چیز دیگر، آمدن قوه قضاییه رو خیلی تضعیف کردن، برای اینکه قوه قضاییه وقتی که مستقل نباشه در حقیقت میشه گفت که بستریه برای هر گونه استبدادی. حالا اگر این استبداد قرار دینی باشه، باید اون قوه قضاییه هم طوری باشه که ارتباط تنگاتنگ داشته باشه با خواسته های اون مستبد اصلی که اینجا ولی فقیه. اونجا بود که شما میتونید متوجه بشید که چه حرکت سنجیده‌ای کردن، چون ما دیگه در این بازنگری شورای عالی قضایی نداریم. شورای عالی قضایی داشتیم. شورای عالی قضایی فرق میکنه با یک نفر مجتهد که اون رو آقای خامنه‌ای یا ولی فقیه یا هر کسی به یک فرد منسوب میکنه.
اون شورای عالی دستش یک جوری باز بود و دیوان عالی کشور، رئیس دیوان عالی کشور، دادستان کل کشور، قضات رو رئیس قوه قضاییه به صورت فردی نمیتونست عزل و نصب بکنه، جابجا بکنه، چنین حقی وجود نداشت و همه اینا رو باید شورای عالی قضایی تصویب میکرد و بعد غیر از اون شورای دیوان عالی کشور. بسیار. دیوان عالی کشور. ولی بعد از بازنگری همه اینا رو گرفتن و اصلا دیگه حالا میگن که مثلا با مشاوره رئیس دیوان عالی کشور، ولی در اون یکی بود با تصویب دیوان عالی کشور این قضات تغییر و تبدیل پیدا میکردن. پس باید گفت که یکی از کارهای بسیار مهمی که کردن برای اینکه ولایت مطلقه فقیه مزاحم نداشته باشه، سلب هر گونه استقلال از قوه قضاییه بود. حالا هرچند که قبلا هم نمیتونیم بگیم استقلال داشت، ولی دیگه به کلی تبدیلش کردن به یک دایره زیر مجموعه رهبر و ولی فقیه که آب از آب تکون نخوره و هر مخالف و منتقدی از سیاست‌های ایشون همون چیزی سرش بیاد که سر همه ما اومد و سر همه اون کسانی که الان در ایران در زندان ها هست. بسیار خوب. آقای محتدی، شما چگونه فکر میکنید؟ آیا در واقع پس از درگذشت آقای خمینی این نگرانی رو امثال هاشمی رفسنجانی و دیگرانی که در مجلس خبرگان رأی دادن به رهبری علی خامنه ای نداشتند از این که تمام قدرت رو به یک نفر بسپارند؟ چرا در واقع شورای رهبری رو اینها حذف کردن؟ به عواقبش فکر نمی‌کردن؟ اتفاقاً به عواقبش فکر می‌کردن که شورای رهبری رو نگذاشتند، برای اینکه گذاشتن آقای خامنه ای در این منصب تا حدود زیادی مدیون تلاش‌های خود آقای رفسنجانیه، برای اینکه ایشون با وجود اینکه نص صریح وصیت‌نامه آقای خمینی توش هست که بجز متن کتبی و امضای تصدیق شده ایشون یا ویدیوی ایشون هیچ نقل قولی از ایشون معتبر نیست، نقل قول شفاهی. اتفاقا ما نقل قول شفاهی آقای خامنه ای رو ولی فقیه و رهبر کردن و این تلاشی بود اتفاقا برای قبضه قدرت. اینکه بعدها آقای خامنه ای به تسهیم و تقسیم قدرت با آقای رفسنجانی هم رضایت نداد و اون رو هم کنار گذاشت تا حدود زیادی، بحثی است که به سالهای بعدتر مربوطه. اما در اون مقطع آقای رفسنجانی و دیگران کاملا میخواستند و به هدفشون رسیدند که قدرت رو کاملا قبضه کنند و همون اندک مجالی رو که هم وجود داشت از بین ببرند. با وجودی که خود آقای خامنه ای در مجلس خبرگان سخنرانی میکنه در دفاع از مجلس شورایی، رهبری شورایی تصمیم میکنه. تشخیص این که چقدر این برآمده از دلش بوده در اون مقطع و به خاطر اینکه از این مسئولیت سنگین احساس نگرانی میکرده، یا این هم بخشی از اون سناریو بوده و در واقع میخواسته با این شکست نفسی خودش رو بیشتر مقبول بکنه و نشون بده که کسی نیست که دارای جاه طلبی های مقام و قدرت و بنابراین دیگران رضایت بدن به تعیینش، برای کسی روشن نیست. ولی واقعیت اینه که همه اینا دست داشتن در قبضه کردن هرچه بیشتر قدرت. من بگم که بدون این هم یا بدون این تغییر و تبدیل هم، یا اگر حتی کسی دیگه‌ای می اومد، کسی دیگه‌ای به جای آقای خامنه‌ای می اومد، باز هم اونقدر در اصل مسئله فرقی نمی کرد، برای اینکه قانون اساسی جمهوری اسلامی به شکلی که هست، حتی اون مصوب سال 58ش و بدتر شد در سال 68 دارای اشکالات اساسی و بنیادیه و در واقع یکی از ابزارهایی است برای تحکیم دیکتاتوری، برای استبداد
برای تثبیت این حکومت دینی که اگر فرصت باشه تو این برنامه میشه به طور مشخص اشاره کرد. بنابراین نباید همه مشکل رو در انتخاب غیرقانونی یا غیر منصفانه مثلا آقای خامنه ای دید. این به جای خود، اما اشکال بزرگتر برمیگرده به محتوای قانون اساسی. شما نگاهتون به ساختار حقوق اساسی در ایران هست که امکان چنین اتفاقی رو میده. آقای هودشتیان، اما در این میان یک نکته‌ای هم وجود داره، مقام نخست وزیری حذف میشه. شاید کم نبودند کسانی که در اون مقطع میگفتن لااقل تکلیف قوه مجریه تو این کشور روشن میشود وقتی که ما به در واقع صورت کشورهایی مانند فرض کنید کشور فرانسه رقابت حزبی به اون صورت نداریم. بله، خدمتتون عرض شود یک نکته اساسی راجع به مقوله روی کار آمدن خامنه‌ای باید بهتون بگم. اونم این که ما از چند و چون قضایا پشت پرده اطلاع کامل نداریم. به واقع نمیدونیم که پشت ذهن آقای رفسنجانی بر تأکید بر روی کار آمدن خامنه‌ای چیست و چه بسا که نقلی هست، گفته‌ای هست، نظریه‌ای هست که انگیزه نخستین بود که حلقه ضعیف رو که آقای خامنه‌ای بود در آن زمان به جلو بیاندازیم برای اینکه رفسنجانی بتواند بعداً جای او رو بگیره، به همان نشانی که در اون گفتار مجلس که آقای خامنه‌ای میآید و تعارفات زیادی میکنه و ویدیو رو دیدیم، میگوید که موقتی است این ماجرا، موقتی است. به این لحاظ خامنه‌ای بیشتر از اون که تصور بکنیم انگیزه و شهوت قدرت او رو گرفت به سرعت و به این لحاظ است که باز میگردیم به پرسش شما. اما آقای هودشتیان، بعد از اون جلسه‌ای که مجلس خبرگان ایشون رو به رهبری موقت انتخاب میکنه، جلسه دیگری برگزار میشه و بعد رأی‌گیری میکنن و ایشون به رهبری دائم میرسه. کاملا، به خاطر اینکه اون رأی‌گیری متشکل از کسانی است که باز در همون مجلس اگه ببینیم پس از اون تعارفات بسیار که من کسی نیستم، اعتباری ندارم، عالم دینی نیستم، ولی فقیه، یعنی فقیه به معنی آیت الله نیستم، کسانی بلند شدن گفتن بله بله ما حاضر هستیم که شما رو حمایت کنیم. این تئاتر در واقع امکان انحصار قدرت رو به کسی که میرفت که بعد از در واقع خمینی تمامی قدرت از آن خودش بکنه به وجود آورد. البته باز با علم به این که ما نمیدونیم که پشت پرده چیست، چه بوده و داستان واقعی ماجرا چیست و پشت ذهن آقای رفسنجانی که خامنه‌ای رو به جلوی پرده کشوند چه بوده است. در رابطه با دولت در واقع شاید تصور این بود که ما به این لحاظ میتوانیم اندکی اینجا و آنجا شکل و شمایل جمهوریت رو حفظ بکنیم در برابر حکومت کامل دینی، چرا که مفاد اصلی این نظام جمهوری از یک سو و اسلامیت از سوی دیگه است. همین سخنان آخر آقای خامنه‌ای هم در یک دو سال اخیر این بوده که اگر حتی ما امروز هم نه به اصطلاح پارلمانی حکومت رو بکنیم، این پارلمانی لازمه، رئیس جمهوری حتی لازمه برای اینکه ما جمهوریت رو باید حفظ کنیم. یعنی ضمیمه حاکمیت جمهوری اسلامی جمهوریت. بنابراین این ترفند سیاسی بوده که اون زمان به کار گرفته شد و خیلی هم خوب جا افتاد و مردمان باور کردن که این به واقع یک جمهوری چه بسا دموکراتیک شاید باشه که اینطوری در واقع نبود در عمل. بسیار خوب. خانم کار، چرا مقام نخست وزیری حذف شد؟ چه سودی بردند کسانی که این طرح رو پیش بردن و به تصویب رسوندن؟ خب برای اینکه باز هم میخواستن که اون قدرت مطلقه کمتر مداخله گر داشته باشه و یکی کافی بودی که رئیس جمهور بود و بعد هم که توانستند انتخابات ها رو در ایران بهش شکلی بدن که شورای نگهبان نظارتش که در قانون اساسی پیش بینی شده تبدیل بشه به نظارت استصوابی، خب دیگه کاملا در اختیارشون قرار می گرفت انتخابات و نامزدها و با یه آدم سر و کار داشتن که اسمش گذاشتن رئیس قوه مجریه که در واقع رئیس قوه مجریه نیست، برای اینکه در همون اصل تأکید داره برای اینکه در غیر از مواردی که اونها در حوزه اختیارات ولی فقیه و چیزی واقعا باقی نمیمونه. اگر نگاه بکنید به اصل به نظرم 110 دیگه چیزی باقی نمیمونه که برای رئیس جمهور بگذارنش، بی علاوه که رئیس جمهورم
در حقیقت منصوب مقام رهبره. اگر که او نخواد شورای نگهبان هم تأیید نمیکنه نامزد. ولی من اینجا یه چیزی میخوام به فرمایشات آقایون اضافه کنم و در تأیید آقای مهتدی که برای ملت ایران واقعا تفاوتی نمیکنه که ما فکر کنیم پشت پرده چی بوده. پشت پرده هر چی بوده. در اون زمان من یادم میاد، نسل من یادش میاد که اتفاقا آقای خامنه ای رو ما بیشتر احساس میکردیم که توانایی داره، نه برای اینکه ولی فقیه بشه، چون ایشون یک محافل فرهنگی رو میگردوند، بحثای حافظ شناسی رو درش به هر حال خودی نشان میداد که به نوعی روحانیت سنتی رو نمایندگی نمی‌کرد یا در اذهان تداعی نمی‌کرد. خب لابد اشتباه می‌کردیم، ولی به هر حال جلوه ایشون، جلوه نمایشی ایشون برای ما جلوه یک روحانی رادیکال نبود و این رو ایشون به دست آورد یا ترجیح داد که این گونه باشه که بتونه بمونه. الان ما با خیلی ها طرف هستیم، ایرانیانی که حتی ممکنه مخالف این رژیم هم باشن ولی معتقدن ایشون بسیار آدم باهوشیه. بعضی وقتا من از نیروهای اکادمیک شنیدم خیلی ایشون آدم باهوشیه، خیلی میدونه چه موقع چه کنه، ولی باهوشی ایشون فقط صرف این شده که این نظام رو حفظ کنه و خودش رو حفظ کنه. بنابراین نمیتونیم بگیم که این که کسی دیگری هم جای خامنه ای بود به گونه دیگری رفتار میکنه. این نکته خیلی جالبی رو شما اشاره کردید. من میخوام نظر هر دو شما بزرگوار رو بدونم که آیا آقای خامنه ای در واقع تغییر کرد یا نه؟ در واقع این مردم بودند که به نوعی نگاه اشتباهی به ایشون داشتند. آقای مهتدی، این رو از یک طرف کسایی فقط میتونن بگن که از نزدیک حشر و نشر داشتن با ایشون و من جز در حال همونطوری که خانم کار گفتند این روایت حتی نه برای دهه 60 بلکه برای قبل از انقلاب هم هست که ایشون در محافل شعر بودن. حتی به نوعی شایع بود و هست که ایشون در دوره اهل موسیقی بودند. یک چهره دیگری از ایشون مطرح بود. چرا همینطوره؟ این اتفاقا حرف قبلی من رو تایید میکنه و اونم این هست که فقط کاراکتر و شخصیت افرادی که به این موقعیت میرسند ملاک نیست. مهمتر از اون موقعیتی است که این قانون اساسی به وجود میاره برای این اشخاص. برای اینکه شما توجه کنید اختیارات وسیع ولی فقیه از قبیل سیاست‌های کلان نظام و رسیدگی به حسن اجرای این سیاست‌ها، صدا و سیما، شورای تشخیص مصلحت، فقهای شورای نگهبان، تمام قوای انتظامی و نظامی مملکت و پاسداران و غیره و اینا تازه چیزای علنیشه. اونایی که بهش در عمل اضافه شده از قبیل امپراتوری مالی بزرگ و غیر قابل حسابرسی که وجود داره و خارج کردن همه نهادهای اقتصادی که به نحوی به ایشون مربوط میشن از دایره رسیدگی قانونی و مالیات پردازی و غیره، همه اینا نشون میده که خب این موقعیت آدم ها رو به فساد میکشونه حتی اگر این فرد مناسب هم نباشه. احیانا اگر کسی بخواد با این موقعیت مخالفت بکنه و یه جای دیگه نخواد جلو بره با این نظام، مثل آقای منتظری میشه دیگه، کنار گذاشته میشه. کسی که پذیرفته شد و خودش رو گنجوند، معلوم میشه خودش رو تطبیق داده با این قانون اساسی و با این اختیارات و با این موقعیتی که امروزه شما بهش استبداد دینی یا توتالیتر یا هر چه نامگذاری بکنید، ولی معلوم میشه که ایشون و امثال ایشون خودشون رو با این موقعیت تطبیق دادن دیگه.
بسیار خوب. آقای هودشتیان. کاملا من در تایید صحبت‌هایی که رفت همین رو تایید میکنم و واقعا معتقدم که آنچه که در واقع مستبدان بزرگ گفتن قبل از اینکه به دوره استبداد خودشون برسن، حاکمیت رو کسب کنن، آنچه که پیش از این بوده زیاد مهم نیست. شما نگاه میکنیم به مستبدان دیگری که در طول تاریخ بودن. خاطرم هست که هیتلر بسیار عاشق واگنر بود و معتقد بود که یکی از عناصری که کمک میکنه به آزادی آلمان از دست اون قرارداد ورسای که محصل به اصطلاح خاتمه جنگ جهانی اول بود، موسیقی واگنره، از جمله عناصر عوامل دیگه. دوم اینکه ما مواجه هستیم با یک نظام استبدادی که دائما به طور سلسله‌وار خودش رو تکرار کرده، در قالب‌های متعدد تکرار کرده و درست به خاطر اینکه نهادسازی در ایران نشد، یعنی امکان اینکه نهادهای مقابل دولت به وجود بیان، جامعه مدنی پرورده بشه و بتوانند سندیکاها، نهادهای متعدد خودشون رو در برابر دولت به اصطلاح قدرت نمایی خودشون رو نشون بدن، دولت هرچی بیشتر صلاح رو، حاکمیت صلاح رو به عبارت خودش در این میدید که قدرت متمرکز بکنه و درست همین هستش که فساد سیاسی رو به وجود میاره، چرا که اونها فکر میکنه که دیگران نمیتوانند به لیاقت کار خودشون رو انجام بدن. اعتماد به مردم که از یک سو وجود نداره، اعتماد به نهادها وجود نداره، هر آنچه که هست خودی است و این خودی لایه‌های متعددی داره که در هر دوره اون رو باید در واقع از بین برد. زمانی بنی سعد لایه خودی است، باز اون رو بعد از بین برد. زمانی موسوی هست، باز اون رو بعد از بین برد. هر چی بیشتر قدرت باید متمرکز بشه به زبان و به کلام و اعتبار نظری حاکمان وقت که بتوانه این قدرت در واقع به اهداف قانون اساسی و اهداف جمهوری اسلامی خودش رو نزدیک بکنه. بسیار خوب. در رابطه با بحث نخست وزیری خانم کار، شما گفتید که خواستند که باز هم قدرت در دست یک نفر باشه. من چیزی که متوجه شدم از حرف شما، بیشتر خواستن تکلیف شورای نگهبان روشن بشه تا قوه مجریه، یعنی کار اونها راحت تر باشه. اما برای چی؟ برای مثال آقای خامنه‌ای در دولت دوم آقای احمدی نژاد موضوع نخست وزیری رو پیش کشید. من حرف ایشون رو نقل میکنم که گفته بود اگر روزی در آینده احتمالاً دور احساس شود که نظام پارلمانی برای انتخاب مسئولان قوه مجریه بهتر است، هیچ اشکالی در تغییر سازوکار فعلی وجود ندارد. به عبارتی یعنی تغییر نظام ریاستی به پارلمانی و شاید حذف ریاست جمهوری. چرا این رو مطرح کردن؟ خب ببینید، شرایط در این 30 ساله مرتباً تغییر کرده. ما نمیتونیم مثلا شرایط دهه اولی که آقای خامنه‌ای باش درگیر بود و ضعیف بود و گرفتار همون بحث مرجعیت بود، اعتماد به نفس نداشت در برابر روحانیونی که بهش خورده میگرفتن، نمیتونیم اون شرایط رو بگیم اون شرایطی بود که در سال 1988 هم آقای خامنه‌ای باش روبرو بود. آقای خامنه‌ای در اون شرایط دیگه یک چهره بسیار مستبد شناخته شده بود و ناگهان ترسید از انتخابات. یعنی متوجه شد که با وجود همه اون بستگی هایی که در قانون اساسی وجود داره برای اینکه هیچ کس نجنبه و همه چیز تحت کنترل ایشون و طرفداران ایشون که همون نهادهایی که آقایون صحبت کردن ازش هست، ولی انتخابات میتونه خطرناک باشه. یعنی حتی در سازوکار درونی سیستم هم انتخابات رئیس جمهور میتونه هزینه ساز باشه. اونجا ترسید آقای خامنه‌ای و ترسش اتفاقا از اون شدت عملی که در گفتارش داشت محسوس بود و به همین دلیل میخواست اصلا از این ماجرا خودش رو دیگه منصرف بکنه و گرفتار هر 4 سال یه بار یا 8 سال یه بار یه چنین ماجرایی نشه. به همین دلیل سرکوب سخت کرد این ماجرا رو و بعد لابد به فکر مثلا یک موضوعی افتاد که این درگیری رو به پایان برسونه. ولی من اینجا فکر میکنم که خوبه که ما توجه و نگاهمون رو ببریم به سمت این مکانیزم نظارتی که توی قانون اساسی به نام مجلس خبرگان وجود داره و این مکانیزم چه به سرش اومده. این مکانیزم چه به سرش اومده که دیگه ما اصلا هیچ راهی نداریم برای اینکه
یک نهادی ناظر باشه بر کار. حتما در این رابطه صحبت میکنیم. آقای محتدی، آیا آقای خامنه ای از برپایی انتخابات ترسید؟ اگر چنین باشد ما به نوعی به انتخابات در ایران مشروعیت میبخشیم، یعنی در تضاد هست با نگاه گروه‌هایی مثل شما حزب کموله کردستان ایران که اساساً همواره انتخابات رو در ایران قبول نداشته. ببینید اصلا در خود تئوری ولایت فقیه و در دیدگاه کسانی مثل آقای خمینی یا مثلا آقای مصباح یزدی صریح ترش رو میگه، ولی مفهوم انتخابات، این مفهوم، این کنسپت انتخابات، این مفهوم که مشروعیت از آراء مردم و انتخاب آزادانه مردم در میاد، جایی در ولایت فقیه نداره، جایی در تفکر سردمداران جمهوری اسلامی نداشته و نداره. اما بس بر سر اینه که اونا با جامعه ایران سر و کار داشتن، بنابراین انتخابات و بعضی آرایه ها و ظواهر دیگه‌ای توی این قانون اساسی در واقع باجی است که روحانیت داد به مشروطیت و داد به جامعه ایران که 10 سال برای دموکراسی مبارزه میکرد، برای اینکه بتونه خودش رو بقبولونه، به خورد مردم بده. جامعه ایران با وجود اینکه اشتباه بزرگی کرد در رأی دادن به جمهوری اسلامی به اعتقاد من، ولی نمیشد هر چیزی رو بهش خوروند، هر چیزی رو بهش تحمیل کرد. شما جامعه‌ای که 50-60 سال قبلش مشروطیت شده بود و اون نهضت‌های فکری به وجود اومده بودند، نمیتونست نظام جمهوری اسلامی مطلقاً فاقد انتخابات باشه، وگرنه از لحاظ طرز فکرشون انتخابات و رأی مردم جایی نداره. آقای محتدی، اما این نظام جمهوری اسلامی از کجا پیدا شد؟ از همین جامعه‌ای که شما دارید در موردش صحبت میکنید که 100 سال مبارزه کرده بود برای دموکراسی و گام‌هایی برداشته بود. بله همینطوره. من احساس میکنم شما خیلی نگاهتون این هستش که یک موجود خارجی وارد شده به نام نظام جمهوری اسلامی و در برابر مردم قرار گرفته. نه، اتفاقا من جزو کسایی نیستم که معتقد باشم مطابق یه توطئه جمهوری اسلامی از خارج به ایران تحمیل شد. از کوزه همون برون تراوت که دروست. خارجی‌ها بی تأثیر نبودن، ولی این تأثیرشون متفاوت و محدود بود، در هر صورت در به یه مقطعی محدود بود. نه، من چیزی که من میخوام بگم اینه که قانون اساسی ایران، اصلا خود جمهوری اسلامی ایران تناقض در خودی است. اگر اسلام جمهوری میخواد چه کار؟ جمهوری عبارت از اینه که نظامی که مشروعیتش رو از آراء مردم میگیره، در حالی که همونطور که خانم کار اشاره کردن نظارت استصوابی و شورای نگهبان و بقیه سلب آزادی هایی که هست، اصلا امکان جمهوریت واقعی رو، انتخابات واقعی رو در ایران منتفی کرده. معاذا من میخوام بگم که این دوگانگی در جمهوری اسلامی، این دوگانگی در قانون اساسی همه جا هست. نمیتونستند یک ولایت فقیه صاف و ساده رو و یک که برخواسته از یک جامعه اشاعری کوچنشین 1500 سال پیش بود به سادگی به خورد جامعه ایران بدن. بالاخره مجبور بودن انتخاباتی درش بکنن. جمهوری اسلامی ایران برآمده از این انقلاب بود، نمیتونست همه خواستهای مردم رو نادیده بگیره. من منظورم این بود. بنابراین شما میبینید، فرض بکنید اجتماعات آزاد است به شرطی که مخل مبانی اسلام نباشه. اعتراضات در اجتماعات و خیلی از این آزادی، تفتیش عقاید ممنوع است، ولی در عمل خیلی چیزا وجود داره. این دوگانگی از روز اول در قانون اساسی جمهوری اسلامی. من برگردم به پرسشم. امروز خانم کار میگن که در واقع نگران شدند از همین امکان، همین انتخابات. شما معتقد هستید به این مسئله؟ بله، سال 88 اونها رو بسیار نگران کرد و یا از دستشون در رفت یا به هر صورت نظارت استصوابی در حدی نبود که بتونن آقای موسوی یا کروبی رو ممانعت بکنن ازش.
ولی این به یک نهضت بزرگ مردمی تبدیل شد به اسم جنبش سبز و خود آقای خامنه ای اینو گفته، این نقل قول گفته خود ایشونه که میگه انتخابات ها به یک چالش امنیتی تبدیل شدن در ایران. بله ایشون بعد از این انتخابات دچار تردید شد نسبت به اینکه اصولاً حتی با تمام این محدودیت ها بازم آیا در همین شکلش هم انتخابات برای ریاست جمهوری بیش از حد خطرناک نیست برای جمهوری اسلامی. به نظر من این دلیل اصلی بود که تمایل پیدا کرد به یک نظام پارلمانی، ولی بعداً لابد آب از آسیا خوابید به نظر ایشون و بنابراین اینم به فراموشی سپرد. بسیار آقای هودشیان، حتی آقای خامنه ای پیشتر اشاره کردند که در واقع در شب‌های انتخابات بود فضای جامعه چندان نباید دو قطبی بشه، چیزی که در واقع ما عکسش رو در همه جای دنیا می‌بینیم. در شب‌های انتخابات همیشه فضا دو قطبی هست، رقابت وجود داره. شما مسئله طرح مسئله نخست وزیری رو از زبان آقای خامنه ای چطور می‌بینید؟ بله خدمتتون عرض شود که از ابتدا در واقع نظام درگیر این پارادوکس هست که با مردم، پدیده مردم چه بکنیم. از یک سو نظام رو در واقع خودش رو میخواد اینطور نشون بده که ماحصل انتخابات مردم هست. همونطور که اشاره شد نمیتونستن که یک باره ولایت فقیه رو در تمام جوانب خودش به جامعه‌ای که ماحصل جنبش مشروطه هست به هر حال تحمیل بکنن، چرا که ملیون، نهضت آزادی، چپ‌ها غیره در اون دوران نخستین بسیار فعالیت داشتن. بنابراین میبایست که عاریتی بگیرن از گذشته و بگوین که انتخابات هم مرجع ماست، اما از سوی دیگه حق رو برای این مردم قائل نبودند. بنابراین ما یه کارناوالی داریم هر بار، هر چند سال یه بار به نام انتخابات که بسیار همه جانبه، همه جاگیر هست. اما در درون این کارناوال همه نیروها کم و بیش، چه کسانی که اپوزیسیون واقعی هستن و در خارج هستن، چه کسانی که در داخل هستن رفرمیستا و غیره، شروع میکنن به قد علم کردن و عرضه وجود. از این لحاظ هستش که در واقع در درست ژوئن 2017 یعنی یک سال پیش آقای خامنه‌ای در یک گفتاری میگوید که شما اومدین و تقسیم کردین جامعه رو به بد و خوب، به اصطلاح موافق و مخالف، در حالی که این نباید باشه. که همونطور که میفرمایید در واقع دموکراسی یعنی این نظام فعلی به واسطه درگیریش با نیروهای غیر از یک سو، یعنی اپوزیسیونی که اگرچه شکل نداره ولی تمامی جامعه رو از خودش گرفت، از آن خودش کرده، جامعه مدنی پرقدرت زیرزمینی بدون بلنگو رو درست کرده که فعالانه داره حق خودش رو میخواد بگیره، که خب نمیتونه سازماندهی همه جانبه نداره، رهبری نداره و غیره. از یک سو، از سوی دیگه در رابطه با خارجیان، اروپا، آمریکا و غیره، میبینه که میبایست که قدرت متمرکز تر کنه. باز میگردیم به همون بحث اولیه که تمرکز قدرت تنها راه برای نیروهای استبدادگر هستش، نه اینکه قدرت رو باز کنه، از همه نیروها کمک بخواد. برعکس داره میکنه. درست میبایست که در این مرحله بگوید که همه نیروها بیان به من کمک کنین برای نجات مملکت، برای نجات ملت. اما این کارو نمیکنه. فکر میکنه که چون دیگران نمیدانند و حق از آنها نیست و مردم حق ندارند و اپوزیسیون کاملا غیر خودی هست، بنابراین تمرکز رو باید گذاشت روی خودی ها و خودی ها رو هر چه بیشتر باید که کم کرد. و این کم کردن یعنی اینکه اگر آقای روحانی اومده، ببینید در دو جنبه در واقع مسئله برای آقای خامنه ای مسئله سازه. یکی این که هر بار این کارناوالی که بهش اشاره کردم یک جنجال سراسری در جامعه وجود میاره که دیگه آقای خامنه ای این رو نمیخواد، چون غیر قابل کنترله. دوم، شما نگاه کنید از ابتدا رئیس جمهورها، هر رئیس جمهوری که اومده از آقای خاتمی بگیریم تا حتی احمدی نژاد در اواخر دوران دومش در برابر ولایت فقیه میسته و این رو دیگه غیر قابل تحمل میشه. گفته شد به درستی. و به خصوص آقای روحانی، آقای خاتمی و آقای احمدی نژاد هر بار در برابر ولایت فقیه میستن و میگویند ما ماحصل رأی مردم هستیم، شما منتسبین، ما انتخاب شده ایم. ببینید این تفاوت برای اینا دیگه بیش از این قابل تحمل نیست. بنابراین امر انتخاب باید بره کنار، میباید که مجلس وارد عمل بشه، پارلمان که اعضای پارلمان رو در واقع
عملا انتصابی هستن و انتخابات پارلمانی جنجال کمتری داره تا انتخابات ریاست جمهوری آنطور که دیده ایم و شنیده ایم. به این لحاظ هستش که تصور میکنم که ولایت فقیه در نظر داره که هرچی بیشتر قدرت رو متمرکز کنه و مسئله رو عوض کنه. بسیار خوب خانم کار، به نظر میرسه بحث بازنگری قانون اساسی با تمام صحبت‌هایی که گفته شد، البته نه با این صراحت، اما در ایران و از طیف بسیار متنوعی داره شنیده میشه. یعنی امروز از حتی حامیان آقای خامنه‌ای، فراکسیون مستقلین ولایی، تا علی اکبر ناطق نوری که زمانی در آن سوی محور بود، حالا نزدیک شده به اصلاح طلبان، تا مصطفی کواکبیان، همه صحبت میکنن از این که ضرورت دارد قانون اساسی بازنگریش بشه. آیا فکر میکنید در نهایت آقای خامنه‌ای پای این مسئله خواهد آمد؟ خب اونو ما نمیتونیم پیش بینی کنیم، بستگی داره به موقعیت هایی که ایشون درش قرار میگیره، مخصوصا در حال حاضر این وضعیت سیاست خارجی که طبعا روی سیاست های داخلی اثر میذاره، حالا به هر مسیری که بره. ولی کسانی که الان از اصلاح قانون اساسی حرف میزنن، ما هم حرف میزدیم. مثلا فرض کنید در کنفرانس برلین مهمترین جرم من این بود که گفته بودم اصلاحات میسر نمیشه، عملی نمیشه مگر اینکه قانون اساسی اصلاح بشه. خب اونجا جرم بود، جرم نابخشودنی بود، اقدام علیه امنیت ملی بود، برای اینکه من گفته بودم. ولی خودشون که میگن باید دید اون خود کیه. اگر یک رادیکال سیاسی یا به قولی تندروه میخواد که این قانون اساسی رو از این هم که هست بیشتر به نفع خودش مصادره کنه و رئیس جمهور رو یک جور دیگه باز تضعیف بکنه. اگر که اصلاح طلبه میخواد برعکس به رئیس جمهور نیروی بیشتری بده، اختیارات بیشتری بده. حالا باید دید چه کسی از اصلاح قانون اساسی حرف میزنه و تا کنون ما ندیدیم که مثلا اصلاح طلبها حرفشون پیش بره در مورد اصلاح قانون اساسی. حرفی که پیش خواهد رفت اگر که این مسیر ادامه پیدا کنه حتما حرف تندروهاست با نظر آقای خامنه‌ای. ولی من فقط اینجا میخوام یه چیزی رو اضافه کنم که ما ازش کاملا دوریم. علتش هم اینه که در جمع ما یه نفر وجود نداره که طرفدار سیاست‌های آقای خامنه‌ای باشه و خب نوع دیگری حرف بزنه. ما البته خیلی جستجوی کردیم اما چنین شخصی رو نتونستیم پیدا کنیم. ولی خب این خلأ بده در بحث‌ها. 100% معمولاً بده. ببینید مردم ایران خب زمان شاه هم ما انتخابات داشتیم، حالا غیر از دوران مصدق و اون شور و حال ملی و جنبش ملی صنعت و نفت، اونو که بگذریم داشتیم، ولی مردم استقبال نمی کردن از انتخابات. یک زاویه‌ای در این بحثا باید باز بشه که چرا مردم ایران که بسیاری از اونایی که وارد این کنش میشن و رأی میدن، حالا کاری نداریم بدتر هر چیز، به هر حال اینا منسوبای خود آقای خامنه‌ای هستن غیر مستقیم. خب چرا اینا از انتخابات استقبال میکنن؟ بسیار خوب. آقای محتدی این چرا هم مثبت هم منفی برای آقای خامنه‌ای. بشنویم از آقای محتدی چرا استقبال میشه از انتخابات در ایران. یکی از کشورهایی هستش که در واقع در منطقه بالاترین نرخ مشارکت رو ما توش میبینیم. فکر میکنم که دلیل بزرگش اینه که مردم این به بلوغ نسبی بیشتر جامعه ایران و جامعه مدنی ایران و مردم ایران و علاقه اونا به شرکت در تعیین سرنوشتشون برمیگرده. برای اینکه مردم نهایتاً امکانگرا هستند، جز در مقاطع خاصی که دیگه به کلی و به تمامی یک نظامی رو، یه سیستمی رو، یه مکانیزمی رو رد میکنن. در غیر این مواقع مردم امکانگرا هستند، یعنی تلاش میکنن که با وجود همه محدودیت ها بالاخره روزنه‌ای برای ابراز وجود، برای نشون دادن اراده خودشون برای این یا اون تغییر معین
ایجاد بکنن. این دورهایی میشه اینطور تعبیر کرد: اختلافات درونی خود نظام حاکم و وجود جناحبندی ها در درون اون به نظر من میتونه یکی از عوامل باشه. تو دوره شاه یه چنین چیزی نبود، فرمایشی بود انتخابات ها، اما الان جناح‌های مختلف با هم به جدال میپردازن بر سر مسئله انتخابات. این هم میتونه علت دیگه ای باشه، ولی با وجود همه اینها فکر میکنم که ما دیگه در دوره‌ای نخواهیم بود، از این پس دوره‌ای نخواهیم داشت که شاهد انتخابات‌های کم و بیش پر رونق گذشته باشیم، برای اینکه بحران اقتصادی به نظر من خود ساخته این رژیم به اضافه عوض شدن تقریبا کامل گفتمان جامعه، یه چیزیست گفتمان حاکمیت، یه چیز دیگه است، اینها و نارضایتی‌های شدیدی که وجود داره، فکر میکنم دیگه بازی بین بد و بدتر رو کم رونق‌تر از سابق هم خواهد کرد. بسیار خوب آقای هودشتیان، بشنویم نظر شما رو مضاف بر این که ما همواره این انتقاد رو شنیدیم، مطرح شده نسبت به اینکه دولت در ایران، مشخصا منظورم دولت قوه مجریه هست با تمام نهادهای زیر مجموعه‌اش، پیکره بسیار بزرگی داره، دست بسیار طولایی داره در اقتصاد، در بوروکراسی. آیا میتوان با چنین توصیفی از دولت تمام تقصیرها رو در امر سیاستگذاری متوجه رهبر دانست؟ آیا این در واقع در تعارض نیست؟ اتفاقا برعکس داره. آقای خامنه‌ای و بیت رهبری و پاسداران هدفشون، گفتارشون این هستش که سرکش کنن مشکلات رو به روی شانه‌های دولت، به علاوه اینکه می‌فرمایید به درستی که تمام جوانب حوزه اقتصادی، فرهنگی و اجتماعی رو دولت تصاحب کرده. در واقع جان کلام این هستش که اگرچه دولت یک عپقه بزرگی هستش که سراسر جامعه رو در نوردیده و از آن خودش کرده، با وجود این خط اساسی حرکت دولت رو هم باز ولایت فقیه تعیین میکنه. یعنی درگیری بین دولت و نظام ولایتی یا بیت رهبری در واقع درگیری درونی هستش که اینجا و آنجا تخالف‌هایی دارن. نظام تا اونجا که تونسته توانسته که اون بحران‌های کلیدی رو در واقع بسپره دست دولت، بعد بگه من نبودم. تفاوت بین آقای خامنه‌ای و آیت الله خمینی هم همینه. آقای خمینی میگفتش که ما اشتباه کردیم، جام زهرا هم میخوریم. آقای خامنه‌ای همه مشکلات رو میذاره سر گردن دیگران که دیگران کردن، من نبودم. و این نوعی ترفند سیاسی است که ما تاکنون زیسته ایم با این نظام. خانم کار، فکر می‌کنم آخرین پرسش برنامه باشه، فرصت رو به پایان. آیا در قیاس بین آقای خامنه‌ای و آقای خمینی، آقای خمینی بیشتر دست کارگزاران خودش رو، مشخصا رئیس جمهور، نخست وزیر رو باز میگذاشت نسبت به آقای خامنه‌ای؟ اولا که خب ایشون یه مقطعی در یه جامعه‌ای حکومت میکرد که اون جامعه بخش بزرگش کاملا فنا و ذوب شده بود در شخصیت آقای خمینی. اگرم میسپرد به کسان دیگه اهمیتی نداشت، برای اینکه اون کسان دیگه ناگزیر بودن که تمام شعارهای آقای خمینی رو همونا رو تکرار کنن و تازه همون آقای خمینی بودن که اسلام میانه رو که بعضی از افرادش در کنارشون بودن و در شورای انقلاب حضور داشتن به عنوان عضو، اونا رو درگیر ماجرا کرد و بعد از گروگانگیری اینا هر کدومشون یک گرفتاری های خاص داشتن که عمدتاً آقای عباس امیر انتظام این وسط قربانی شد، بقیه هم رانده شدن از قدرت. و به نظر من مهمترین صدمه‌ای که آقای خامنه‌ای به جامعه ایران زد، حالا غیر از سیاست خارجی، وضعیت اقتصادی،
این بود که آمد این بحث تهاجم فرهنگ غربی رو مطرح کرد، در حالی که به نظر نمیرسه خودشون چندانم مثلا سیاست‌های ضد استعماریش اصالت در ذهنیتش داشته باشه، بیشتر فرهنگی مسئلهش و میترسه اون فرهنگ غربی کاری بکنه با ایران که حتما هم میکنه و کرده تا حالا، که اساساً صنف آخوند دیگه نتونه این تب و تابی رو که در این جامعه به وجود آورد به وجود بیاره. این بدترین کاری بود که ایشون کرد و به نظر من هر کس هم جای ایشون باشه و بخوایم بگیم اگر او بود بهتر بود، با وجود این همه اختیارات همونطور که گفته شد از این بهتر کار نمی‌کرد. بسیار بسیار سپاسگزارم از خانم مهرانگیز کار حقوقدان و آقایان عطا هودشتیان پژوهشگر علوم سیاسی و عبدالله مهتدی دبیرکل حزب کمله کردستان ایران که دعوت من رو برای شرکت در این گفتگو پذیرفتند. تا فردا شب اوقات خوش.